مبصر هستم متعلم صنف پرپ را به پدر بیدریج در مکتب ساحل کاروان. در صنف اول نمره من دوست دارم. من مضمون ریاضی را دوست دارم. تمام مضامین خود لایق است، بیشتر در ریاضی لایق است. دمی اعداد بیشتر میخوانه و فعلا بسیار پیشم رفته. من مکتب من دوست دارم. میخوایم پیلوت بشم تا آینده. میخوایم بستک سوارم را دوره بزنم، سعی کنم که سوار خود دارم. شناختی که من از مبشر پیدا کردم این بود که همیشه وقت اشتیاق و علاقه‌مندیش بود که من باید در رأس کلاس باشم، به عنوان یک مدرس باشم، نه به عنوان یک آموزی. میایم خانه مادرم باز کردن کمک بشه. بسیار یک بچه لایق است، همیشه درسای خود میخوانه، منظم، کارخانگیش منظم میباشه. من میخوایم کرکتر باشم، به صدا سخن در مردمان افتخار کنم. پایام دارم مکتب بخونه که استاد باور کنه، درس بخونه، مکتب گریزی نکنن، مکتب بخونن مثل ما.